سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. به پلیلیست پریمیر خیلی خوش اومدین. من تو این پلیلیست هر چیزی از نرم افزار پریمیر بلد هستم و بهت یاد میدم تا بتونی خیلی حرفه‌ای تدوین کنی. تو این ویدیو یه تکنیکی میخوام بهت یاد بدم تا به راحتی بتونی اجسام اضافی توی ویدیو تو حذف کنی، مثل این. پس اگه دوست داری با نرم افزار پریمیر به صورت خیلی حرفه‌ای کار کنی، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. لطفا اگر از این سبک آموزش‌های من خوشت میاد حتما کانال منو سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا از آموزش‌های بعدی هم که میذارم عقب نیفتی. اگه اون لایک هم برام بزنی خیلی بهم انرژی میدی تا ویدیوهای خیلی با کیفیت تری برات تولید کنم. تو این ویدیو میخوام بهت یه تکنیکی یاد بدم تا بتونی خیلی راحت اجسام اضافی توی ویدیو تو حذف کنی. فقط این تکنیک دو تا نکته مهم داره. یکی این که دوربینی که داره فیلم برداری میکنه حتما باید ثابت باشه، اون شیئی هم که میخوای حذف کنی ترجیحاً باید ثابت باشه، چون اگه اینا متحرک باشه یکم کارمون سخت میشه و بهتره با نرم افزار افتر افکت این کار رو انجام بدیم. پس خیلی سریع بریم روی سیستم و این تکنیک خیلی جذاب بهت یاد بدم. خب من الان یه ویدیو اینجا آماده کردم براتون. اول بریم این ویدیو رو با هم دیگه ببینیم به چه صورتی هست. همونجور که میبینین دوربینمون ثابت هست و وسایلی که توی تصویرمون هم هست نسبتا ثابته. الان من میرم اول ویدیو و مثلا میخوایم این تابلوی نقاشی رو با هم دیگه حذفش کنیم. اولین کار اینه که باید از ویدیومون یه کپی بگیریم و این کار رو به راحتی میتونیم با قرار گرفتن روی ویدیو و نگه داشتن کلید آلت از روی کیبورد و یه درگ ساده به سمت بالا انجام بدیم. الان همونجوری که میبینین از ویدیو اولمون به راحتی یه کپی توی لاین دوممون برامون گرفت. حالا روی تصویر دوممون سلکت میکنیم و از پنجره افکت کنترل بعد یه لایه ماسک برای این ویدیومون درست کنیم. اگه پنجره افکت کنترل هم نمیدیدین از منوی ویندوز و اینجا افکت کنترلز میتونین این پنجره رو فعالش کنیم. ما توی اوپاسیتی 3 تا گزینه برای ماسک کردن داریم. اولین گزینه‌مون فری درو بزیر هست که میتونیم به صورت آزادانه نقطه‌هایی روی صفحمون اعمال کنیم و توی اون ماسکمون رو انجام بدیم. دومیش به صورت مربع یا مستطیل میتونیم یه ناحیه‌ای رو انتخاب کنیم و سومیش هم به صورت بیضی یا دایره میتونیم یه ناحیه‌ای رو انتخاب کنیم. من از این گزینه فری درو بزیر استفاده میکنم تا به راحتی بتونم نقطه‌ای که میخوام و خودم مشخص کنم و اونجا رو روش ماسک اعمال کنم. الان دور این قابمون من یه نقاطی رو اعمال میکنم و این ناحیه رو میبندمش. میتونیم به راحتی این نقطه ها رو جابجا کنیم اگه خواستیم تغییری روش بدیم. دقت کنید که خیلی از سوژه‌تون فاصله نگیرین و حالا اگه یه سایه‌ای هم داره اونم حتما سلکت کنین که توی حذف شدنش اون سایه هم حذف بشه. خب حالا باید چیکار کنیم؟ باید به پریمیر بگیم یه چیزی بیاره به جای این بذاره تا اینکه این تابلوی ما از اینجا حذف بشه. اگه با فتوشاپ هم کار کرده باشین حتما یه همچین کاری رو با ابزار پچ تولز اونجا انجام دادین و اینجا هم یه همچین کاری رو تقریبا میخوایم انجام بدیم. وقتی که این ناحیه‌مون رو انتخاب کردیم ما میتونیم به راحتی این ناحیه‌مون رو ببریم از اونجایی که میخوایم کپی کنیم. یعنی من مثلا از این قسمت الان میخوام یه کپی بگیرم و بیارم روی این تابلومون قرار بدم و حالا میتونیم با این قسمت پوزیشن به راحتی این ناحیه‌ای که هست رو ببریم روی تابلومون قرار بدیم. همونجوری که میبینیم من اون ناحیه رو از ویدیوی دوممون یه حالتی برش زدم و بردمش روی تابلومون قرار دادم و میتونیم جابجاش کنیم، بالا و پایینش ببریم تا دقیقاً روی اون تابلومون قرار بگیره و به راحتی این سوژه‌مون الان حذف شد و تمام. الان اگه مثلا من روی این قسمت کلیک کنم میبینیم که اون تابلومون حذف شد، ولی اینجا یه مقداری اون تیزی دور کادرمون مشخص هستش و ما میتونیم از این گزینه‌هایی که زیر ماسکمون هست این حاشیه رو هم یکم محو‌تر کنیم از این گزینه ماسک فدر. اگه من اینو یکم زیادتر کنم همونجور که میبینین اون حاشیه‌ها الان داره محو میشه. البته اگه اینو خیلی ببرم بالا همونطوری که میبینین قاب عکسمون هم پیدا میشه، پس اینو خیلی بالا نمیبریم در یه حدی که اون حاشیه هامون یکم محو بشه فقط. بسیار عالی. قسمت دوم هم که ماسک اوپاسیتیمون هست و ما روی 100 همیشه میذاریم. این درصد
اوپاسیتی این لایه ماسکمون رو نشون میده. قسمت سوممون هم اکسپنشن هست. اگه من روی این ماسکمون کلیک کنم تا شما اینجا بتونین ببینین، اکسپنشن رو که زیاد میکنم اون محوطمون رو داره زیادتر میکنه. من اینو ریست میکنم یه بار اینجوری هم ببینین. من اکسپنشن رو اگه زیاد کنم اون ناحیه‌مون داره زیادتر میشه. و از این مورد هم میتونید توی مواقعی که مورد استفادهتون هست استفاده کنید. و یکم اگه دقت کنید رنگمون هم ممکنه فرق کنه و از این گزینه ویندوز اگه ما پنل لومتری کالرمون رو باز کنیم، همونجور که توی درس کالر رو بهتون گفتم، میتونیم با یکم جابجایی این اسکرولا رنگمون رو تغییر بدیم و به اون رنگی که هست در بیاریم. اگه اون قسمت هم ندیدی من لینکشو میذارم بالای صفحه و میتونی حتما اون قسمت تصویر رنگمون هم مشاهده کنی. اگه من اینجا مثلا یکم شادومون رو پررنگ‌تر کنم، همونطور که میبینیم اون سیاهی تقریبا محو شد. یکم بلکمون هم بیشتر میکنم و الان مثلا میتونم یکم اکسپنشنمون هم اگه زیادتر کنم دیگه کاملا محو شد و یکم اگه بیشتر فدرش هم انجام بدم دیگه کاملا این تصویرمون به شکل عالی در اومد. بریم این تصویرمون رو با هم دیگه ببینیم. من ویدیومون رو حالت فول میذارم و پلی میکنم ببینیم به چه زیبایی این قاب عکسمون از توی این ویدیومون حذف شد. بسیار عالی. خب یه ویدیوی دیگه هم با هم دیگه میتونیم کار کنیم. من این ویدیومون رو دیلیت میکنم و حالا یه ویدیوی دیگه مثلا امتحان میکنیم. من میرم ابتدای ویدیومون و یه کپی از این ویدیومون به راحتی با نگه داشتن کلید آلت میگیرم و حتما دقت کنین که این ویدیوی دوممون سلکت باشه و از گزینه اوپاسیتی میتونم الان اینجا مواردی که هست رو انتخاب کنم. مثلا الان از گزینه الیپسمون من استفاده میکنم تا اینم شما ببینیم به چه صورتی هست. این دایرمون رو یکم کوچیک میکنم سایزش رو، میخوام اون ساعتی که اون بالای سرمون هست رو حذف کنم. حالا شما مثلا یه ویدیویی گرفتین و نمیخواین تایمش رو بقیه بدونن چه تایمی هست، اینجا به راحتی میتونین ساعت رو حذف کنید. بعد از اینکه این ناحیه‌مون رو انتخاب کردیم، قرار شد این ناحیه ماسکمون رو ببریم اونجایی که میخوایم حالت کپی ازش بگیریم و با این گزینه پوزیشن اون قسمت رو یه حالتی برش بزنیم و بیاریم روی اون قسمتی که میخوایم ماسکش کنیم. حالا من اگه اینجا کلیک کنم میبینیم که خیلی عالی برامون حذف شد و هیچ نیاز به کار دیگه ای هم نداره چون دیوارمون سفید بود و به راحتی این کار انجام شد. حالا برای احتیاط مثلا میتونید یکم فدرش هم زیادتر کنی. بریم ببینیم ویدیومون به چه صورتی در اومد. من بزرگ میکنم تصویرمون رو یه بار با هم دیگه ببینیم. همونطور که میبینید اصلا مشخص نیست که اونجا ساعتی قبلش بوده. اگه خواستیم مثلا این تابلو رو هم حذف کنیم، بهتره که این لایه ماسکمون رو یه لایه ببریم بالاتر و مجدد از لایه ویدیوی اصلیمون یه کپی بگیریم و روی لایه دوممون ماسک جدیدمون رو اعمال کنیم. الان من با استفاده از این ابزار پلیگان یه دونه مستطیل ایجاد میکنم و دور این تابلومون رو با این ابزار سلکت میکنم. همونطور که گفتم بهتره خیلی فاصله نگیرین ازش و اگه سایه‌ای هم داره اونا رو انتخاب کنین. به این شکل بسیار عالی هست. و این ناحیه‌مون رو مثلا میبرم این سمت و با این پوزیشن اون ناحیه‌ای که هست و یه حالتی ماسک میکنم. حالا من اینجا یه کلیک میکنم و همونطور که میبینید اینجا هم دیگه اصلا مشخص نیست. توی فدر دادن خیلی حواستون جمع باشه چون اگه زیادی فدر بدین همونجور که میبینید این تابلومون مشخص میشه. اگر هم میخواین فدر بدین یه درصد خیلی کمی فدر رو بدین و حالا خودتون که تمرینات رو انجام بدین دستتون میاد که چه مقداری فدر بدین که کاملا دیگه اینجا الان هیچ اثری از اون تابلو و ساعت نیستش. مجدد بریم فیلممون رو با هم دیگه ببینیم به چه صورتی در اومده. همونجور که میبینیم بسیار کارمون عالی شد و اصلا مشخص نیست که یه ساعت و یه تابلوی اون پشت قرار گرفته بود. خیلی عالیه. میتونیم خیلی سریع بریم روی ویدیوی دیگه. من این کار رو براتون اجرا کنم که کامل دستتون بیاد این حذف کردنشه. مثلا من یه ویدیوی دیگه آماده کردم و بریم ویدیو رو اول با هم دیگه ببینیم. همونطور که بهتون گفته بودم بهتره برای حذف اجسام دوربین اصلیتون ثابت باشه و اون جایی هم که میخواین حذف کنین هیچ تکونی توش خورده نشه.
الان اگه من بخوام این کیبورد رو حذف کنم، چون این شخص دستش رو آورده روی کیبورد، کاملا اون لایه ماسکمون مشخص میشه و ما نمیتونیم با نرم افزار پریمیر الان این قسمت کیبورد رو حذف کنیم. من مثلا این سی رو از اینجا میخوام بردارم. الان من ابتدا بعد از لایه اولمون یا این ویدیوی اصلیمون یک کپی بگیرم توی لاین دوممون به راحتی با نگه داشتن کلید آلت و یه درگ ساده، و حتما روی ویدیوی دوممون یا اون لاین دوممون کلیک کنم و از این ابزار مثلا الیپس این دفعه استفاده میکنم و اونو میارم روی این ناحیه قرار میدم، یه مقداری کوچیک‌تر میکنم سایزشو تا اندازه این ظرف سیبمون در بیاد. بسیار عالی. و اونو میبرم اون محوطه‌ای که میخوام کپی کنم. دقت کنین اون محوطه‌ای که میخواین کپی کنین و حتما دقت کنین. الان اگه من اینجا قرار بدم این سایم توی محوطه کپی میفته و ممکنه کارم خیلی قشنگ در نیاد. میرم این سمت که سایه ندارم و با استفاده از این پوزیشن این قسمت رو میارم روی این سیبمون قرار میدم. الان اگه من این ماسکمون رو بردارم میبینیم که اینجا کاملا برداشته شد. حالا یکم محیطش معلومه، میتونم همون یه مقداری فدر بدم، یکم الان اکسپنشنمون رو زیادتر کنم و با این موارد که شما بازی کنین خودتون دستتون میاد و به راحتی میتونین الان این محوطه رو حذف کنین. و برای همین هدفون آبم میتونین همین کار رو به راحتی انجام بدین. الان من اینا رو پاک میکنم و یه ویدیویی به نسبت سخت‌تری رو میارم. مثلا شما یه ویدیوی آشپزی گرفتیم و مثلا حالا این خرمالو رو ما میخوایم از اینجا حذفش کنیم. ابتدا من یک کپی میگیرم از این ویدیوی اولمون تو لاین دوممون، روش کلیک میکنم و با این ابزارمون دور این خرمالومون رو سلکت میکنم. من یکم اینجا رو با دقت سلکت باید بکنم و این ناحیه‌مون رو میبندم. با ابزار هندمون رو میاریم این سمت. اگه من برم این سمت میبینیم که روی این دستگیره قرار میگیریم. یه جوری قرار بدین که الان دقیقاً اون پنجرم حالتش حفظ بشه و ما با استفاده از این پوزیشن الان میتونیم این ناحیه رو انتخاب کنیم و همونطور که دیدین این قسمت پنجرم الان برای ما کپی شد. فقط یه مقداری حالا حاشیه‌اش معلومه، من یه مقداری هم فدر میدم به کارمون فقط زیاد نشه. همونجور که میبینید یه مقداری ممکنه باز مشخص باشه و چون الان ما خیلی دقتمون روی این قسمت هست این ناحیه رو تشخیص میدیم و چون خیلی زوم کردیم ممکنه این ناحیه برامون یکم مشخص باشه و برای بیننده‌ای که اصلا نمیدونه این جسم اینجا بوده خیلی جلب توجه نمیکنه و شما به راحتی میتونین کارتون رو انجام بدید. الان من این ویدیومون رو بزرگ میکنم بریم ببینیم به چه صورتی در میاد و بیننده معمولا حواسش به اون قسمتی هست که شما بودین و اینجا الان اون جسم خرمالومون به راحتی حذف شد و خیلی مشخص نیست که اینجا خرمالویی بوده و با یکم وقت گذاشتن و تمرین میتونین این کار رو خیلی بهتر کنین و حالا از پنجره لومتری کارو هم یکم میتونین با شادو و این اسکرولایی که اینجا هست بازی کنین و این ناحیه‌تون رو به بهترین شکل ممکن در بیارین. خب شما الان دیگه یاد گرفتیم با تکنیک ماسک کردن به چه راحتی میشه یه سوژه‌ای رو از توی ویدیومون با نرم افزار پریمیر حذف کنیم. اون دو تا نکته‌ای که گفتم فقط باید بهش دقت کنی که ویدیومون حالت ثابت داشته باشه، فیلم برداریش و سوژه‌مون هم توش حرکتی اعمال نشده باشه. با اون مواردی هم که گفتم حتما خودت توی خونه تمرین کن. قسمت فدر و اکسپنشن و یه مقداری بعد باشون بازی کنی تا دستت بیاد با اون پنجره لومتری کالوری که قبلا کار کرده بودیم. و اگه دوره 0 تا 100 آموزش پریمیرمون هم ندیدی من لینکش رو این بالا قرار میدم و حتما اون قسمت‌ها رو هم ببین تا به بهترین شکل ممکن بتونی سوژه رو از توی ویدیو به راحتی حذف کنی. کانال منم حتما سابسکرایب کن و اون زنگوله رو هم بزن تا از آموزش‌های بعدی هم که میذارم عقب نیفتی. اگه دوست داری و دوستی داری که میخواد با پریمیر هم به صورت حرفه‌ای کار کنه حتما این ویدیوی منو براش بفرست. این ویدیومون رو دیگه طولانی نمی‌کنم تا آموزش بعدیمون. خدا نگهدار.